پیشپری روی یه مردی دیدم من، دستم تو دلم میخندیدم. اشکم رو قپم گله گله میمد، گلدوسیم که فهمید سکلیم زد. گفت نگاش نکن اینا بیارن، ای قرشمالا حیا ندارن. معلوم نی اینا زنن یا مردن، بلغمن مریضن یا بیدردن. اما سنی نداشت خیلی جوون بود، ابروهاش ننه انگو کمون بود. حالا موهاش کرده دنب اسبی، دور گردنش 2 تا تسبیح. حناق تو گلوش همش ادا بود، تیپش تو مایه لبدی گدا بود. یه مجسمه بی بند و باری، باید میدیدیش اند بیاری. او هیکلیگو مثل خزوک بود، زلفش سیخکی عین زوزوک بود. گفتم چرا دست و روش نشستن؟ گفتن گل هم هم رپ خستن. گفتم نه کاکو طرف مشنگه، ای فکر میکنه خیلی قشنگه. می آبروش کف کوچه جسته، چرا دستش از همه چی شسته. یکی دیگه‌ش هم لچک سرش بود، رختش پس و پیش انگو برش بود. پشت چیش تمیز و ابرو هشتی، دلغکم ببم نیست به ایزشتی. عکس اژدها پشت ملش بود، انگار صد دزداد و هلش بود. گفتم ای برای ایرونی افته، الانه که شلوارش بیفته. داشتم دیگه از خنده میمردم، یه ای برم خودم میخوردم. یه دفعه مثل عباس دورون پر زد تو خیالم پر و پیمون. بعد دیدم گوشه و کنار ایرون، مردای تو مایه تختی فراوون. مردا بی قضا همیشه مردن، نپ اینا کیان ایتو میگردن. وقت یه بی حیای ایتو میگرده، قلبمون پر از قصه و درده. خوش به حال همونایی که مردن، مثل ما ای همه قصه نخوردن. نمیدونن اینا آلت دستن، چیش بسته کاکای اجنبی هستن. فکر نکن دارم علوی میگم من، انگار خر دجال میدیدم من. یه دفعه ببم یعنی چی تو شد؟ بگو یعنی چی تو شد که ای تو شد؟ نمیدونم نکردم